دادگاه عالی تاجیکستان بعد از زیاد از 2 ماه حادثه پرونده پرویز اودینایف را بررسی می‌کند. مردی که به شکنجه و به مرگ رساندن پسرش گمانبر است. دفتر مطبوعاتی دادگاه عالی به رادیوی آزادی تصدیق کرد که مرافع پرویز اودینایف آخر ماه سپتامبر آغاز شده تا حال حکم صادر نشده است. در دادگاه عالی موضوع را از این بیشتر شرح ندادند. دهه مهرگان یک از دوردست‌ترین منطقه‌های شهر ترسونزاده است. پرویز اودینایف 18 سال اخیر با خانواده‌اش در اینجا زندگی می‌کردند. به گفته مقامات روز 26 ایول امسال پرویز اودینایف پسرش خسروی 15 ساله را به زمین‌های دهه همسایه برده شکنجه کرده است. خسرو چند ساعت بعد در خانه‌شان وفات کرد. با مرگ خسرو چراغ این خانه هم خاموش شد. 2 ماه است که در این خانه سکوت و حکم فرماست. خوشه های انگور پختند و کسی نیست که آنها را جمع آوری کند. اینجا منزل پرویز اودینایف همان مردی است که بعد شکنجه او پسرش به هلاکت رسید و جامعه تاجیکستان را این حادثه تکان داد. به گفته همسایه ها بعد آن حادثه همسر پرویز اودینایف همراه با 3 کودکش به زادگاه خود ناحیه تیمورملک ولایت ختلان رفتند و آنجا زندگی دارند. اینجا دهه مهرگان شهر ترسونزاده است که در نزدیکی مرز ازبکستان جایگیر شده است. ما اومد همین ماشین بار کرد دیدم. دهمیجه بودم. دوست مراد یوسفوف شاهد آن روز شما است. او با چند همسایه دیگر جسد خسرو را از خانه برآوردند. این ساکن دهه مهرگان میگوید که در روی نورز آثار زخم نمودار بود. روش میگویم تا زدگی تا ورم کردگی چشمش تا سب سیاه. این مرده همون بچه در انبارخانه بود. بچه‌شم دیدگی من ای خونه مو بار کردگی من روش نمیدونم که انبارخانه دا محکم کردگی. چیکو همتری گپ چپ شید بیسور شید. با گذشت بیش از 2 ماه وحشت آن حادثه تا حال از یاد ساکنان دهه نرفته است. همانا این موضوع سر زبان هاست و کوچه ها خالی اند. اگه این مقصد این کودکان میترسن از دل نبره من بیرون برمادن دا میترسن دا مقصد بعد همین کارشی همین یاد میگوی که خبره یاد شد بیو میترسن مقصد به امره میره همین واقع شده ایو پیش خیلی کار نبود. برای چی میترسن؟ اگه این مقصد این کارشید کو برای این بعد همین ترسیده نشدن. اگه این کوچه ده که بسیار کس این مقصد زنکو بسیار کس کسال شدن بعد همین کار این بچه همین کوچه ده مقصد فوتبال بازی میکرد همینجا ده میگشت نه چی بگم گویا پسر مماری بود نه بچه همسایه بچه خوب بود. تلاش های ما برای صحبت با اهل خانواده پرویز اودینایف بی نتیجه بود. به گفته همسایه ها اول ماه اوگوست مقامات یک دفعه اودینایف را به منزلش آوردند و از او نشانداد گرفتند. بعضی شاهدان میگویند که اودینایف لباس های فرزندش را به آغوش گرفته فریاد میزد. همسایه ها تا حال حیرانند که پرویز اودینایف چگونه به این کار دست زد. اودینایف رئیس محله مهرگان بوده است و معرکه های مردم را میگذرانده است. همین خوب بود. مقصد همین این معرکه بود یا چی بود؟ دهمیجه بود. اگه اصلا شد نمیدونم. در نظر است که روزهای نزدیک دادگاه عالی حکم پرویز اودینایف را برآورد. از روی اتهام اعلان شده به او از 12 تا 15 سال زندان تهدید میکند. این حادثه بار دیگر موضوع بدرفتاری والدین به فرزندان را در تاجیکستان داغ کرد. تنها در سال روان حداقل 3 حادثه دیگر است که پدر و مادران فرزندان خود را به آب پرتافتند و یا با کار زخمدار کردند. وکالتدار عاید به حقوق کودک در پی این حادثه ها گفت ضرور است که برای حفظ کودکان چاره‌های بیشتر اندیشیده شود. طبق اطلاع رسمی امسال خشونت ضد نورسان 30% زیاد شده است. مولا رجب یوسفی، امیر سایف، آزادی، دوشنبه.